پیغمبر خدا داشتن غنایم رو تقسیم میکردن، میدادن، تمام شترها رو دادن، یه دونه واسه خودشون بر نداشتن، هزارها شتر و گاو و گوسفند. حالا این رهبر اسلام، پیغمبر اسلام، همه رو داده، تقسیم کرده، یه دونه از همین مسلمونا که فرار کرده، حالا غنیمت شده برگشته، یه دونه منافق، این اومد جلو پیغمبر خدا ایستاد، یه حرف تندی به پیغمبر خدا زد. بعضی اصحاب به پیغمبر اسلام عرض کردن بکشیمش، فرمودن نه، نه کشتنش، نه حبسش کردن، نه اجازه دادن کسی شکنجش کنه، نه دعواش کردن. بعدم مثل مسلمانای دیگه بهش چیز. ببینید تو دنیا، حتی تو کشورهای غربی که امروز میگن آزادی داره، شاید یه قدری هم هست آزادی. ببینید یه همچی آدمی ها فوراً تیربارانش میکنن یا نه؟ این تو تاریخ بی نظیر نیست آقایون؟